رسول جان کجاییم الان؟ خب الان اومدیم یکی محلات ندیشن که بریم مراحل پخت رب انار رو با هم ببینیم. بسیار عالی. بفرمایید. خب الان میدونید که الان فصل آبان ما فصل برداشت اناره و تو اصطلاحات زبانی ما و رسمای ما اینه که انار باید یکی یخ بهش بخوره تا خوشمزه تر بشه. یعنی یه سرما باید باشه. یه سرما باید بهش بخوره تا هم طعمش عوض بشه هم متفاوت بشه. بله. الان انارایی که ترکیده و خط داره رو میارن برای رو و انارایی که سالمه میره بر بسته‌بندی و فروش. باشد. یا الله. بفرمایید. یا الله. سلام علیکم. خانم‌ها چیکار میکنن؟ خانم‌ها که دارن انار رو دون میکنن. دون. کتک هم میزنن؟ آره کتک میزنن و دون میکنن که میره برای بعدش که آبگیریه و بعدش هم میره برای پخت. اینجا الان این خانم داره چیکار میکنه؟ داره انار رو میشوره. انار باید شسته شه. آب کش میکنه. راست اومده انار یکی از محصولات اصلی اینجاست که درسته؟ یعنی انار و پسته و بادام محصولات اصلی باقیه. یعنی منظور که رب میشه اینا میشه به حال صادر میشه. بله رب برای فروش. مثلا آماده میشه برای فروش. و یکی محصولات پرطرف داره اینجا. و چه خونه زیبایی داخل خونه زیبایی. یعنی تک صفحه شده. کنم اینم صفوی باشه دیگه. این صفوی است. انار دو میکنم، آش میپزم، چایی درست کردم. آها فهمی. ماشاءالله خود درست میکنم، آش صحبت میکنم، خیلی خوبه. هفت سال اونو میگم 7 سال از آباد خود نه میگفتن که کنار باغ مثل تپو درست میکنن و چازی هم اشتراک کرد بوده و دون انار میکردن روشو با چشی لغت میکردن با چکمه لغت میکردن و آبشو در میکردن حالا دست قدر اومده با دل خیلی بهتر ما اینجا دل کار میکنم. نه یعنی بیادی دارم خبر قدیم یاداشت 24 سال شده. آقای موسوی گفته من میمونم اینجا اگه همین روال باشه. رسول جان بعد اینکه دون شد به آبش گرفته میشه. خب ببینید آبش گرفته میشه. قدیم با پا و با چکمه و اینا آبش گرفته میشده. خب ولی الان دیگه تکنولوژی اومده کمک بچه و با تکنولوژی. آها
بسیار عالی. مثلا انار دون کردمش هر جایی از جوری مثلا آب گرفتمش میگم من میگم آبش با میکردم مثل چی بگم تپو خانم جعفری ما میدونیم چه اتفاقی داره میفته و آن چیزی که عیان است چه حاجت به بیان است، ولی میخوایم از زبان خودتون بشنویم این مراحلش چجوریه، چند مرحله داره تا برسه به رب انار. بفرمایید. وقتی برداشت مسئول انار میشه، انار یه ترک خورده و خط کشش برمیدارن دو میکنن و بعد شستشویش میکنن و آبشو میگیریم و از صافی رد میکنیم و میذاریم رو گاز یا با آتیش. رو به انار خب مصرفای زیادی داره، فواید زیادی هم داره، برای فسنجون، برای آش جو، بله اینا استفاده میشه. تو خورش سبزی و اینا هم مصرف میکنن. غیر از رب انار که غذای ایرانی استفاده میشه دیگه چه استفاده‌ای داره؟ از انار چه استفاده؟ آب انار. آب انار بله. خب آب انار همینجور آبشو میگیریم برای مصرف و خیلی خوشمزه و خوبه. برای مصرف شربت آب انار. بله بله رب سرکه انار هم میگیرن. دیگه بلد نیستم که چیزی خسته نباشید. میشه کادرمون دوتا خانم زیبا و به به. خواهر هستم ماشاءالله. اینا دوتا خواهرم. خواهر هستن؟ خدا حفظشون کنه شما. چرا میگن رب انار؟ انار در 20 کیلویی 5 کیلو 4 کیلو اول انار رو بیشتر میاد. رو بخوب رو بگه بخوایم که گول گوش بزنیم بیشتر رو در میاد، جوشش کم میده دیگه. همین دیگه بیشتر بلد نیستم. خب شما خواهرها غیبت هم میکنید؟ نگه بکنید. غیبت نکنیم کسی نمیشه که. برای صاف کردن خون، چربی سوزی، برای کبد میگن خیلی خوبه دیگه. ما بیشتر اطلاعی نداریم. از شما بپرسن انار کجای ایران خوبه؟ شما میگید نودوشم؟ انار نودشم بله. نه انار نودشم خیلی خوشمزه رو پر آبو بله پر آبه بله دون سیاهو. خواهش میکنم. نو میبشیم بله بو همه کار چه کار میکردی دیگه؟ همه کار ها همین از اول بگو چه کار میکردی؟ بخسنگت میچندیم انار میچندیم بله علف میچندیم. خب سورا هو اندام بگه جو پوس میکندن و اینا سورا. جو پوس کنی یا اینا هم بو قدیم یا نه؟
جو پوست کندن و اینا بو. جو گوسفند می‌زدیم، علف گوسفند می‌زدیم، شیرش می‌دوختیم، ماس می‌کردیم. شوای زمستون میگم این شوای بزرگ بیکار بودی چه کار میکردی؟ شو بزنشون پای هم می‌شستیم، وقتا می‌گفتیم، وقتا می‌خندیدیم. باریکلا. گیوه بافی هم داشتی؟ یه خورده می‌چندیم. گندم پاک کردن و شلغم پاک کردن که ای بو وقتش؟ هیچ وقتش بیکار نبودی. خب قدر کار کردیم که حالا دیگه نمیتونیم بجام بریم. خیلی خب ایشالله سالم بشی. چند سال ده سغرا؟ به خدا نمیدونم، شناسم من بخواه نمیدونم. چه سالی تولدت کی بوده یادت یا نه؟ سنه چند هستی یادت نی؟ هیچی اینا نمیدونم دیگه. نه ما همسال بودی خود فاطمه گم همسال بودی ها من بچه بودم فاطمه گم عرض شده اردنش. این خب میشه بزرگتر بوده. کوچولو بودم اون سر بودیم وقتی جمعیت شو گفتم عروسیه. باریکلا. همسایه دعوتت نکردم په هر وقت اینجا عروسی شو این دفعه فهمیدی عروس شده ها؟ خیلی خوب. حالا 800 سال هی. بله. بشه دیری. میگم چرخ باری و اینا هم میوفتی؟ میریزیدی یا نه؟ ها چخ میریشتیم ماشوره بریم کردیم. شما کارمافی بلدی؟ کارمافی بلد بودی؟ بله. شلغم میرفتیم آخر به خود داست میکردیم آخر به مشو میکندم هر که میکنه شمایی یکشتگی جمع میکردیم علفش سوا میکردیم. بله. این کارا. خیلی خوب. نه یعنی بیادی دارم خمر قدیمی داشت بسیار عالی. و بعد این مرحله میایم برای بعدش میریم برای پخت. اگه نگاه کنید داره پخته میشه. اینم باید هر تقریبا 10 دقیقه هم بزنن. الان این با این غلظت تا چقدر دیگه کار داره تا بشه؟ این تقریبا 400 500 دیگه میشه. 4 5 ساعت داره. آب اصلا باید که رو همین تا رو بشه طول میشه. یه کار دیگه که اینجا انجام میدن بعضیا میان چوغن در توش میریزن. 2 تا 3 تا تیکه چوغن در میزنن که طعم ترشیشو بگیره. ملس میشه تقریبا. ملس میشه. بسیار. شهروندان نوریشانی جناب مهندس جعفری که بازنشسته هستن و تو کار باغداری و مرحال کشت کشاورزی و انارکاری اینا هستن و بله. الان هم در حال پخت رب انار هستن که این رب انار خونگی در واقع دیگه. بله، یعنی برای احتیاج خونه دیگه درسته؟ تقریبا برای مایحتاج خودشون دارن. بله. حالا مازادش هم میفروشیم. مازادش هم میفروشیم. خب این الان فکر کنم شده باشه دیگه آقای جعفری. بله دیگه آخرش شعله پایینه، باید شعله پایین باشه. آخرش که میشه باید شعله پایین باشه. رب اناره منطقه شیرین هم فکر کنم درسته؟ ملس به حساب می. ملس هستن بله. نه طور شیرین. بله. این الان فکر می‌کنی چند کیلو داده باشه؟ این تقریبا حالا این دیگ به حساب 30 کیلو بیشتر آب نمیگیره ولی وقتی میخوایم به حساب بپزیم آب میریزیم روش به حساب. یعنی 10 کیلو رو ازش در میاد. بله. باید سفت خیلی باید سفت تقریبا 1 ساعت دیگه بجوشه غلظتش میاد سر جاش. البته الان گرمه به خاطر گرمیشه یکم رقیقه. وقتی که به حساب سرد شد اینم غلیظ‌تر از این میشه. و خودتون باغ دارید آقای؟ حالا یه باغ کوچیکی داریم به حساب. انار این منطقه چطوره؟ خوبه؟ بهترین اناره. تنها اناری که
میشه سازش رو بجوی اون دونش رو بجوی انار ندوشنه. در این باغ حیات خونه آقای جعفری ایشون کشاورز انار هستن این هم هنوز چندونه اناری مونده کاره بکنه. برای چی لباس تنشون کردی انار رو؟ دو تا دلیل داره جناب مهندس. یکی این که به حساب مگز نزنه. یکم مگز مدیترانه. یکی از مگز هنوز هم هست این آفته. بله آفته هستش. بعد یکی دلیلش که الان هوا سرده به حساب میترکه. از ترکیدنش جلوگیری میکنه. از سرماش؟ بله. این الان به حساب انار سرما نخوره. بله. الان دیگه آخراشه دیگه باید بچینیم. نمیخواد باز کنی همین بشه. حالا باز کنیم تا اینجا. بله. این بسیار عالی. بله. سالم. چقدر خوش رنگ و خواهش می‌کنم. خدا برکت بده. ان شاء الله دست شما درد نکنه. و اینم محصول نهایی.